دیگه چیزره یه ایران پونشوس بی مجتهدون قومی محزن ارشوس بی ترتیب اینده فونزرت صلوا علی محمد لی مؤمنون محمدی که درود تانشی هم مردم مهمان بهترین مهمان چی شد درود تان دی کتاب پیانده روایات زرچندون جامعه یود کنیده شبهی منشأ این ما یود پی کتاب معرفه و جنتی شخ بوز کیون زیره دیوت سخشیکا و باله غتان جمهوریه اسلامی ایران ای تو بزدوک از بارها کلی بی حاضر بن نظام غتیز دوخس پیس پیرک زرچه من خلاف زرچه من اما غته دیون زرچه من نظام پو امام زمانی توزین زره چیه چونکه نظام پو مجتهد از نظری که چوانه حکم ظاهری که یون چین سوما سوم دولا غته حکم ظاهری نه حکم واقعی ما پو تنگ ما رگب نه تنگ ما و دون اوده کاده عاشورا yang اول ثانی میتوب کنی شخص پوز دیو زنو دی شعار پو ایران yang نه چوسپین ایران غتی فونو این اما آیات کن گاما کپی غتیز بچه من چونکه خداوند عالم از کتاب نه سنت غتی گچوز ایران یعنی اینی مرقل امام حسین زیارت عاشورا یعنی چون کر خمینی از برسن غتی زیارت پیچی زیرونی چو چوز کن سنگده میزر برگزده ایران یعنی شعار چونن ادو چوغا سلوال لطوراتان شعار بگن چون غلطان یعنی کویا ده امام حسین زیارت بوده اون جمله پو مثلا و بذلت مهجتک فی سبیل زبی جمله خمینی نسبت من دو زیبا من ده چه عاقف یک موت طبیعی که گربین شهید معصومین تمام عباد گاما خمینی جهالت یعنی فینزرون دورزون چه فینزگاره چونکی مجتهد گاما آقی شاگرد من این من کنتی استاد اینگا سازر جهالت یعنی بین خود خمینی کنم بروجردی جهالت یعنی بین چیه زربانه خمینی بشو آیت بین بروجردی که سازر بان استاد پو ساخت هم بشو جهالت یعنی بین چین دو چی سازگار سوندی کتاب پون دیون گاما مزخرف سپرا زره دو غتز دو میزر بزر چین نظام خلاف بچه من نظام غت تایید بین دیو عین تاییدین و صلی الله علی محمد و آل محمد